بسم الله الرحمن الرحیم با سلام خدمت شما عزیزان بیننده. قبل از اینکه به موضوع برنامه پردازیم، جهت اطلاع بینندگان عزیز، بارکد یوتیوب شخصی بنده که دروس علمی در یوتیوب به صورت هفتگی گذاشته خواهد شد رو در گیرنده هاتون دریافت می‌فرمایید. مثل همیشه کافی است که موبایلتون رو در قالب حالت دوربین قرار بدید، اسکن کنید. خب لینک زرد رنگی دیده میشه و میتونید مستقیم به یوتیوب شخصی بنده وصل بشید. لطفاً حمایت کنید، سابسکرایب کنید، لایک کنید و این یوتیوب رو به اشتراک بگذارید تا اینکه بتونیم در این اقیانوس فضای مجازی بتونه صفحه یوتیوبی که فعالیت‌های فرهنگی آزاد داره بتونه یک سر گردن از بقیه بالاتر باشه. بسیار خوب. اتفاقی امروز رخ داد، بحث بازی فوتبال که همه شاهد بودیم و ملت ایران خوشحالن که تیم فوتبال آخوندها طرد شد، دور انداخته شد از ادامه بازی در جام جهانی. بعضی من تیم ایران هست، نه این تیم ایران نیست، تیم فوتبال آخوندهاست و بعید میدونم ایرانی آزادی خوشحال نباشه بابت این اتفاق، چون بالاخره آخوندها خب به عنوان یک موفقیت برای خود تلقی میکردن، اما خدا وقتی بخواد کسی رو بزنه به تعبیر خودشون این گونه خدا اون رو میزنه. اتفاقهایی کنار هم چیده شده بود که در معادلات انسانی جزو محالات، یعنی شانس هایی برای ایران گذاشته بودن. خب همین دیدید که گفتن که اگر غنا در واقع در مقابل کرواسی پیروز بشه یا مساوی بشه، 2 شانس، همین برای سعود ایران کافیه. یا کنگو در مقابل ازبکستان، اگر ازبکستان پیروز بشه خب شانس سعود ایران 100% است. اگر اتریش و الجزایر هم مساوی بشه، عذر میخوام، یکی از اینها، اتریش ببره ایران بالا میره، الجزایر ببره ایران بالا میره، صعود میکنه در واقع. و خدا را خواست که همه این شانس ها یک باره یک جا جمع بشه، کنار هم چیده بشه تا اینکه این تیم آخوندها صعود نکنه. مطلب خب خیلی طبیعیه. من برام سوال نبود که ایران صعود نکرد، سوال نبود چون خیلی واضح بود، ولی برای من سوال بود چطور تیم فوتبال آخوندها به جام جهانی صعود کرد، این در واقع به جام جهانی رسید. این برای من سوال بود چون واقعا خب جزو محالات بتونه ایران با این وضعیتی که در مدیریت دارن بتونن به جام جهانی برسن و کافیه به نظر من برای ایران، برای تیم فوتبال آخوندها. همین که به جام جهانی رسیدید کافیه. حالا بیرون انداختن زیاد مهم نیست، مهم اینه که شما یک پیروزی همین جشن بگیرید، یک هفته تعطیل کنید که شما در جام جهانی بالاخره راه پیدا کردید. به نظر من همون کافیه. آره سرتون هم زیاده. این که شما در مقابل نیوزیلند مثلا ضعیف‌ترین تیم دنیا مساوی کردید، این بزرگترین پیروزی برای شما تلقی میشه. با بلژیک که مشخص بود هر 11 نفر، با وجود که بلژیک هم خب یکی از 10 یاری بودن در واقع، خب شما کلا اون گل رو بسته بودید، 11 نفر رو خط دروازه ایستاده بودید خب و تونستید مساوی کنید. این خودش یک پیروزی، اصلا کسی باورش نمیشه شما میتونید این پیروزی یک در مقابل بلژیک یا در مقابل مصر، همه اینها برای شما پیروزی بود. و اینها جایی برای من سوال بود که چطور شما تونستید بالاخره این مساوی در قد و قواره شما نیست با این کشورها. شما برای این آخوندها در واقع در این کارا نمیخورید. شما اگر مثلا مسابقه خرابکاری باشه، فرض بفرمایید ژنو سوئیس رو به شما تحویل بدن که از بهترین که شهرهای دنیا به شما تحویل بدن، بدون هیچ ابزار مکانیکی بگن که این رو خرابترین شهرهای دنیا تبدیل کنید در کمترین وقت ممکن. خب این استعداد شما دارید، یعنی این استعداد در شما اصلا در واقع در سرشت شما قرار گرفته، عجین شده با شما، میتونید. خب سوریه با اون تمدن چند هزار ساله تونستید
خرابترین کشور منطقه کنید، غزه رو نابود کردید، لبنان رو هم نابود کردید، خب این استعدادی، یه استعدادی که خدا به هر کسی نمیده. شما این استعداد رو پیدا کرد. ایران ما با تمدن نمیدونم 5000 ساله میگن، خب به این صورت روز به خاک سیاه نشوندید. خب این استعدادی که شما دارید، یعنی این بعضیا حسودیشون میشه که شما در این حد یک اعجوبه هستید در این خرابکاری ها. خب برای اینا خوبید. یک مسابقه میشه در آینده، شاید به نظر من اینم دور از ذهن نباید گذاشت که مسابقه جهانی بگذارن برای خرابکاری، بگن که چه کسی میتونه، چون 100% اصلا دوره‌های بلا منازع همیشه پیروز میدان خواهید شد. تخصص شماست، تجربه شماست. یا مثلا قرار باشه فحش و ترور و خرابکاری و نمیدونم تجاوز و دزدی و کلاهبرداری و لاتبازی و شالاتان و قالتاق و چاخان و بلوف زدن. خب اینا تخصص، استعدادی است، موهبتی است که شما در خون و گوشتون اچین شده. خب کارش نمیشه. اما مطلبی که وجود داره اعتراف خودشون که میگه خدا ما را کتک زد. خدا همینها دارن میگن خدا ما را کتک زد، خدا ما را تنبیه کرد، خدا سر ناسازگاری با ما در واقع پیدا کرد. شبیه به این که خب این نشون میده که بیدار شدن. من تعجب چرا تا حالا متوجه نشدن که خدا اینها رو داره کتک میزنه، این رو داره تنبیه میکنه. این کلیپ رو پخش کنید تا فرما لطفاً. کلیپی از آقای خداداد عزیزی حرف جالبی میزنه که تلنگری است. من تعجب میکنم چرا اینا دیر بیدار میشن و دیر دوریالیشون به تعبیر عامیانه میفته. با هم میبینیم. به نظر من این تیم صعود میکنه. این قبل از این شانس های 6 7 تا شانسی کنار هم چیده شد، نمیدونم از کنگو گرفته تا اتریش گرفته تا ازبکستان گرفته تا غنا گرفته تا فلان گرفته. اگر این من یادم میاد، ببخشید الهی فرمان، من یادم میاد شبیه شاگردان تنبل کلاس بود، میگفت آقا اگر معلم از 3 فصل آخر سوال نده ما قبول میشیم، اگر معلم 4 جوابی بده ما قبول میشیم، اگر معلم مریض بشه خوب میشه، اگر معلم اگر هی شرط میذاشتن که شاگرد تنبل کلاس. اما شاگرد زرنگ کلاس براش مهم نیست آقا اگر نمیدونم این ببره، اگر اون نبره، اگر این ببره، براش خودش با عرق جبین خودش بالا میره. حالا اینا گفتن آقا جان اگر ازبکستان ببره ما میبریم، اگر نمیدونم غنا ببره ما میبریم، اگر مساوی بشه ما فلان میشه، اگر این ببره اون، اگر نمیدونم اگر از روز اول شما با نیوزیلند از نیوزیلند میبردید، از بلژیک میبردید، از مصر میبردید، خب بدون اینکه دیگه قرار باشه که نمیدونم اون تیم به اون بزنه و این یکی با اون مساوی، که ما با نفس دیگران نیستید. این کاره قبول کنین، کار نیستید. برچاد این آقای خدادادی قبل از این که این شانس ها کنارم چیده بشه این رؤیاها داشت و میگفت که ما صعود میکنیم، اما حیف که این رؤیا، این آرزو در واقع بگو رفت. به نظر من این تیم صعود میکنه. آره نظرم برای وقتی بود که صعود که هنوز مشخص نبود. به نظر من یعنی که آقای قلعه‌نویی گفت من اعتقاد دارم مگه خدا بخواد یه نفر بزنه. آره که خوبم میزنه، وقتی خدا بخواد بزنه خوب میزنه. یعنی این شانس ها کنار هم چیده شد ولی زد، چنان زد که صدای اون شکست شدن ستون و فقرات شما کره مریخ رو لرزوند. همه بیدار شدن به جز شما بیدار نشدن. خدا خوب میزنه، هی میزنه. یعنی که آقای قلعه‌نویی گفت من اعتقاد دارم مگه خدا بخواد یه نفر بزنه. یعنی که آقای قلعه‌نویی گفت من اعتقاد دارم مگه خدا بخواد یه نفر بزنه. یعنی که آقای قلعه‌نویی گفت من اعتقاد دارم مگه خدا بخواد یه نفر بزنه. آره خوبم میزنه. اونجوری تیم ملی صعود نکنه. یعنی هر 3 تا بازی که الان مونده هر 3 تاش نتایج بشه به ضرر ایران. یعنی واقعا هر 3 تا بازی، هر بازی هم 2 تا شانس بود. یعنی اگر مثلا یکی از این بازی مساوی میشد یا برد میشد، فرض بفرمایید بازی به عنوان مثال ازبکستان با کنگو، خب اینا گفتن آقا اگر ازبک ها ببرند ما بالاییم. در غیر این صورت اگر مساوی میشد، اگر کنگو اگر ازبک در واقع اگر مساوی میشد و اگر ازبک میبرد اینا بالا میرفتن. این 2 تا شانس برای یک بازیه. این اتفاق نیفتاد و همونطور برای بازی در واقع غنا و کرواسی، همونطور بازی اتریش، اگر اتریش میبرد ایران بالا میرفت، اگر جزایر میرفت ایران بالا. فقط یک مورد، یعنی واقعا خدا زده، واقعا یعنی توجیه دیگه نداره. واقعا حرف جالبی آقای خداداد عزیزت که این کتک خدایی است. فقط یعنی هر 3 تا بازی که الان مونده هر 3 تاش نتایج بشه به ضرر ایران. اگر نه این تیم ملی باید صعود کنه.
حقش هم سوده. آخه اونی هر جوری حساب میکنی نمیشه اون سه تا بازی با هم دیگه هر سه تاش مثلا کنگو ببره ازبکستان و اتریش بیاد با الجزایر مساوی کنه، غنا هم بیاد با کرواسی مساوی کنه. تازه هر سه بازی هر کدوم هم 2 شانس بود، یعنی مساوی بود. مثلا در بازی اتریش الجزایر هم برد الجزایر خب 1 شانس بود، هم برد اتریش 1 شانس بود، 2 تا شانس دیگه. ولی این 2 تا شانس هر 2 تا خاکستر شد، فقط 1 شانس سیاه برای ایران باقی موند که مساوی شد. خب مساوی کنه این 3 تا برن خب ما دیگه نمیریم. چون 5 تا رفتن تا این لحظه. بله من به نظرم نمیشه این اتفاق بیفته، ولی میشه، خیلی احتمالش کمه، مگر اینکه حالا آقای قلعه‌نویی میگه که خدا ما حالا این سر ناسازگاری داشت گفت. من فکر می‌کنم مگر اینکه بخواد خدا کسی رو تنبیه کنه ناسازگاری، خدا کسی رو تنبیه کنه اینطور این بلا بر سرش میاره. ادامه رو ببینیم. بازی زیبایی بود، من لذت بردم، حتما همه لذت بردن، ولی نمیدونم خدا هم با ما سر ناسازگاری داره دید. و اینجا خطاب من به 4 نفر باقی مونده. ملت ایران متوجه شدن. من اتاق فرمان نمیدم صدای الو اتاق فرمان خب من اتاق فرمان صدا در گوشم باز، لطفا صدا رو ببندید. اتاق فرمان صدا در گوش من باز، لطفا صدا رو ببندید. خب به هر صورت صدای من رو دارید؟ خب من صدا در گوشم صدای اضافه باز بود. به هر صورت خدا رو شکر صدای من رو دارید، خدا رو شکر. خب این یک بحث بود با عرض پوزش از بینندگان عزیز، چون صدای اضافی در گوش من باز بود، خدا رو شکر که بحث شد. این یک بحثی بود که ما میخواستیم این رو مطرح کنیم و خطابم به 4 نفر باقی مانده رژیم علی خامنه‌ای است. دنیا به بزرگی متوجه شدن که خدا داره شما را میزنه و بدجور هم داره شما را میزنه. من نمیدونم شما کی متوجه میشید که این کتک رب العالمین داره بر سر شما میاد. کاش وقت برنامه اجازه میداد من 100 مورد رو میتونستم اینجا ذکر کنم که رب العالمین داره شما رو کتک میزنه. در همین 3 ماه اخیر اینقدر کتک خوردید که هر چیز اگر سنگ سیاه بود الان ذوب شده بود، آب شده بود، سنگ سیاه اگر بود. ولی شما چقدر پوست کلفتید. لحظه ای رو من این لحظه رو هم نمایش بدم. لحظه ای واقعا دردآور بود برای آخوندها. این صحنه که کسی فکرش رو هم نمی کرد، اینا اصلا فکرشون رو هم نمی کردن. لطفاً تصویر رو نمایش بدید فرمان این صحنه رو ببینیم با هم دیگه. صحنه ای که خب شانس ها یکی پس از دیگری گرد هوا می شد. هی شانس غنا رفت و شانس کنگو رفت و شانس ازبک رفت و شانس فلان رفت و همه شانس ها رفت. آخرین شانسی که رسید این شانس بود که این هم چقدر واقعا ببخشید این رب العالمین اینا رو انداخت به آخرین لحظه. دقیقه 90 شادی ها و جشن ها و همه چیز، هنوز اون جشن شادی تموم نشدی بود که یک بلای دیگری آمد و اون هم گرد خاک شد. اینو با هم ببینیم صحنه رو. الجزایر که گل الجزایر گل ایران میزنه. محرز یه دقیقه مونده شد، من داشتم فقط قور میزدم. بله این جشن و بغل گرفتن و هنوز از همه چیز بیخبر، نمیدونی که رب العالمین چه کتکی براشون آماده کرده. چجوری گلو زد مجید؟ باورم نمیشه. وای مگه میشه؟ الجزایر خوشحاله و مرسی ازتون. وای خدا، مرسی از الجزایر بابت این گلی که زد. و آره مگر اینکه الجزایر شما رو بالا ببره، مگر اینکه نمیدونم کرواسی شما رو بالا ببره، مگر اینکه کنگو شما رو بالا ببره یا پایین بیاره، شما خودتون که چیزی در چنته ندارید.
هی الجزایر رو نمیدونم، بوسنی هرزگوین و نمیدونم این کشورهای دماغ سبزها و نمیدونم جیبوتی و غیر ذالک شما رو بالا ببره. خودتون که توان بالا رفتن ندارید. الان پخش کنید با هم ببینیم هنوز جشن تموم نشده که بلای رب العالمین میرسه. اصلا روند بازی جوری نبود که الجزایر بخواد گل بزنه. این اولین باره که الجزایر تو این بازی جلو میفته و با این گل ما صعود میکنیم. با این گل ایران به دور بعدی جام جهانی صعود میکنه و روز جمعه 6:30 صبح بعد با سوئیس بازی بکنه. جمعه ساعت 6:30 با سوئیس، یک شنبه با برزیل و چهارشنبه با آرژانتین و مرحله فینال و جام جهانی و این رؤیاهای زیبا. اما چوب رب العالمین جای دیگری است. بله، جمعه قراره با سوئیس بازی کنن. بعدی جام جهانی صعود میکنه و روز جمعه 6:30 صبح بعد با سوئیس بازی بکنیم و چی از این بهتر؟ عرفان یه دقیقه بگذره، خدایا کمک کنی یه دقیقه بگذره. وای وای دارن بازی رو تماشا میکنن. خطرناکه. توپ رفت تو گل. یک دقیقه ماه عسل که ماه عسل دقیقه سیروسیول میکشه، ولی 1 دقیقه 60 ثانیه جشن اینها در واقع دوام نیاورد. ادامه رو پخش کنید تا با هم ببینیم. چرا چی میشد این بازی؟ همون 2-2 تموم میشد. آخه برای چی باید اینجوری؟ شما جمعه میرفتید 6:30 با سوئیس بازی میکردید، دوشنبه با آرژانتین، نمیدونم چهارشنبه با برزیل میرفتید جلو بعد فینال میرسیدید. با احساسات ما بازی شد. با احساسات ما کی بازی کرد؟ میدونید که بازی کرد؟ بهت خواهم گفت چه کسی بازی کرد. این آخوندهای گردن کلفت شکم گنده ای که امثال قلنویه و غیر ذالک رو میذارن و سردار آزمون ها و نمیدونم وریا غفوری ها و نمیدونم اون مظاهر ها و اون غیر ذالک، برای اینکه سنی هستن، ترکمن هستن و کرد هستن و فلان هستن، اینها رو طرد میکنن. و حالا متوجه شدید که کسی با احساسات شما بازی میکنه؟ نشون خواهم داد. گشتیم به جام و فکر کنم دیگه بازی با همین تموم میشه. وقتی بفهم به پایان البته تموم نشد. شما خیلی پوزکلوفتر از این حرفا هستید. شما شکست ناپذیر هستید، وقت شکست رو نمیپذیرید. نگاه کن، اصلا شما در این که یه موجودات کاملا عجیب و غریب و کاملا پوزکلوفت هستید، در این شکی نیست. این علی خامنه‌ای مرد، نابود شد، زیر خاک دفن شد، 100 خورده روز جنازش تو یخچال و غیر ذالک باقی گذاشتید. حزب الله لبنان نابود شد، به خاک سیاه نشون. بشار اسد فرار کرد. همه چیز رو از دست دادید، ولی باز هم همیشه دارید پیروز میشید. 4 سال دیگه جام جهانی هم هست و بالاخره بعد از اون البته نمیدونم تیم افغانستان، پاکستان، خدا کن اینا در مقدماتی جام جهانی شرکت کنن، بالاخره شما بتونید اینها رو ببرید، اون خودش هم هنره. خب اگر اجازه بدید فرمان 1-2 تا کلیپ پخش کنم و بعد از اون با کارشناس برنامه حدود 10 دقیقه دیگه من مزاحم کارشناس خواهم شد. اینو پخش کنیم با هم ببینیم این صحنه رو، لحظه آخر که 1 دقیقه حداقل خوشحال شد. حذف ایران از جام جهانی، صعود اتریش و الجزایر دست در دست هم و حسرتی که این سری خیلی بیشتر، خیلی با درد بیشتر بود برای ما. دقیقاً واقعا با درد بیشتر. خیلی حق میدم بهتون. بسیار دردآوره، بسیار زجرآوره، بسیار نگران کننده است برای شما البته، ولی این نتیجه میدونید چیه؟ من خدمت شما عرض خواهم کرد. ببین نتیجه این امثال این افراد قرار برن و این بازی ها رو بزنن که مردم، ببینید این رو نمایش بدید با هم ببینیم. امثال اینها هستن که من میگم اینا بسیجیایی هستن که فقط یک شفیه بسیجی باید دور گردن مینداختن و در زمین فوتبال توپ میزدن. با هم پخش کنیم این رو. این بازیکن‌هایی بودن که رفتن. ان شاءالله گل زدین، گل تقدیم بکنیم. من گل تقدیم میکنم به رهبر عزیزم. گل زدین، گل تقدیم بکنیم. من گل تقدیم میکنم به رهبر عزیزم. خدا رحمتش کنه. هممون دوستش داشتیم، دیدار نداشتیم باش. من این افتخار رو نداشتم، دوستش هم دارم. اون کسایی که واسه شهید شدن رقصیدن، واسه شهید شدن دست زدن، شما به نظر ایشون میگه من گل تقدیم میکنم برای رهبر. خب همون بهتر که گل نزد که تقدیم رهبر جز عذاب جهنم چیز دیگری تقدیم اون رهبرشون نشه. این یکی هم ببینید تا متوجه بشیم که ما قرار بود شما از چه کسانی حمایت کنید و طرفدار چه کسانی باشیم. این تیم خدا را شکر یک اتفاقی که البته خیلی اتفاق خوبی است، من معتقدم باور بفرمایید همین آخوندها بگن آقا این فوتبال خصوصی شد دیگه، ما به کار فوتبال نداریم، باور کنید پیشرفت نخواهد کرد. خواهید دید چطور پیشرفت خواهد کرد. همین خامنه‌ای باور کنید امروز گفتن ساعت 1 و 2 بود که گفتن آقا زیر زمین دفن شده و خاکستر شده، از بین رفته.
2-3 روز بعدش باران در شمال کشور، در شرق کشور، در غرب کشور، در جنوب کشور. گفتن آقا سدها پر از آب شده، دریاچه هایی که مرده بود گفتن آقا این دریاچه ها دوباره بسیار آب شیرین شده، آب سرازیر میشه، برکت، برف آمد. گفتن سرسبزی و گفتم خدای من چقدر انسان باید نحس باشه. 72 ساعت از این نابودیش بیشتر نگذشته بود، همه چیز برکت آمد. به این خاطر فوتبال ما اگر فقط کافی از دست اینها خارج بشه برکت میاد. و اینو ببینید نمونه بارزش مثلا اینو میدن که فوتبال تحویل این افراد میدن. میدونم این حرفو من بزنم شاید خیلی به من حمله بشه. نه شما خیالتون راحت، کار به حمله کسی نداشت، پوست کلاف باشید، بی خیال، این خیالتون نباشه. برو که خیلی هم میشه. ولی 38 سال گفتن جانم فدای رهبر، ولی رهبر جانشو فدای ملت کرد. رهبر مثل موش در زیر زمین ها پنهان بود. موش که در واقع تله میفته خودش که با اراده خودش نمیاد، تصور نمیکنه که داره کشته میشه. جانش رو اگر فدای رهبر فدای ملت کرد، اون پناهگاهی زیر زمین برای چی بود ساخته بود؟ ولی پاچه‌خواری مبارکتون باشه، کاش که میشد یک مدال پاچه‌خواری رو و مزدوری رو به کسی داد. به شما اصلا پاچه‌خوار اعظم میشدید. این نکته و بقیه فرمانده ها و منتهی شد به این همبستگی که الان هست. چه بایستی گفت؟ بعضی موقع انسان نمیتونه الفاظی رو بگه. بدبخت، خاک بر سر شده. 40,000 جوان مردم رو کشتم، کگتونم نگذید. ساعتهای رولکس خودتون رو نشون بدید که ما ساعتهای فلانی داریم. نمیدونم چقدر شما بدبخت، چقدر رذل باید آدم باشه. جانم فدای رهبر. دولت و حاکمیت قدر این مردم رو بیشتر بدونن. آره 40,000 اگر کشتن سعی کنن مثلا این سری که میاد 50,000 بکشن، قدر مردم رو به این صورت بدونن. متشکرم تا فرمان کافی همین اندازه. یک لحظه من ببخشید، کارشناسم میدونم پشت خط منتظر هست با عرض پوزش. خیلی عذر میخوام از کارشناس عزیز. اینا اومده بودن. ببینید من یک لحظه رو، این آقای عادل فردوسی پور حرف جالبی میزنه، گزارشی از این شکست و بدبختی هایی که تیم آخوندها که ایران نمیشه اسمش گذاشت، در واقع به ارمغان آورده. اینو پخش کنید با هم ببینید. کماکا من میگم اگه سردار تو این تورنمنت بود ما حداقل 5 و حد اکثر 7 امتیاز میداشتیم. خب بله. چرا سردار آزمون رو حذف کردید؟ ترکمن سنی بود. وریا غفوری رو چرا حذف کردید؟ چون کرد بود. و بقیه رو مظاهر و غیر ذالکی که مثلا انتقادات سیاسی و غیر ذالک داشتن، اینا رو حذف کردید. ادامه رو پخش کنید با هم ببینیم. زوج فوق العاده ای بودن. بله متشکرم. خب من قبل از این که ادامه مطالب رو پخش کنم با کارشناس برنامه در واقع گفتگوی خواهم داشت. یک مطلب ببینید، شما یک سنی رو حذف کردید به جرم سنی بودن و ترکمن بودن، سردار آزمون. ببینید چه بدبختی هایی کشیدید، چون تبعیض رو در همه چیز اعمال میکنید. بیمارستان شخص سرما خورده، آقا سنی است و شیعه است. میخواد بره مثلا نمیدونم دانشگاه بره، آقا سنی است و شیعه است. میخواد استخدام بشه، سنی است و شیعه است. فوتبال میخواد بره، الان چه بلایی بر سرتون اومد، خب سنی است و شیعه است. نمونه ها حتی در حوزه دیانت شما باور کنید، در همین انگلیس 1 سال اهل سنت فعالیت میکنه. خیلی از انگلیس، شاید چند هزار انگلیسی میخوان مسلمان بشن. میرسه ایام عاشورا، این بچه آخوندها لخت و عریان تو خیابون لگد میزنن و جفتک میندازن با اون قمه بر سر صورت. آقا این اسلام، این 4,000 نفر که کافر میشن، ضد اسلام میشن که هیچ، به بچه هاشون و به اجدادشون به اطرافیانشون هم توصیه آقا جان ما یه غلطی کردیم، شما یه وقتی وسوسه نچیدا و میخواید اسلام، این اسلام. آب پاک میریزن رو فعالیت اهل سنت در حوزه دین. به لحاظ من میگم شما برای یه مدتی مرخصی بگیرید، گور به گور بشید. این آخونده شما برای در حوزه سیاست نابود کردید، مدیریت نابود کردید، اقتصاد نابود کردید، بعضی همه چیز به خاکستر نشوندید. نمونه بارزش الان جناب آقای حسین ثوری، رئیس سابق فدراسیون بوکس ایران، من پرونده یک سنی رئیس فدراسیون بوکس ایران بوده رو الان جلوی شما میگذارم. ببینید ایشون فدراسیون بوکس رو تحویل میگیره که هیچ جایگاهی نداشته.
ایشون میاد این فدراسیون بوکس رو چنان مطرح میکنه که در دنیا حرف برا میزنه. ایشون میاد بیرون دوباره میخوره زمین که در واقع به تعبیر عامیانه له له میشه. الان آقای حسین سوری، ضمن عرض سلام جناب آقای حسین سوری عزیز، رئیس سابق فدراسیون بوکس ایران، کارنامه شما طلایی است، پرونده طلایی شما در واقع دارید در بخصوص فدراسیون بوکس ایران. شما برای این فدراسیون آبرو آوردید، اما بعد از اینکه ازش بیرون اومدید آبروی دوباره هرچی بود اینها آتش زدن. دوستان خیلی گزارش مختصر، نمونه یک شخصیت سنی بلوچ فدراسیون بوکس ایران رو به دست میگیره، از کجا شما تحویل گرفتید و به کجا تحویل دادید و الان کجا رسید؟ ضمن عرض سلام بفرمایید. با سلام خدمت شما جناب هاشمی عزیز و همه بینندگان شما. بسیار زیبا و در لطیفه گویی و طنز پردازی شما یاد طولایی دارید. بسیار لذت می‌بردم از صحبتایی که داشتید. عزیزی عرضم به خدمتتون، من ابتدا یه مطلبی رو بگم. هر چیزی رو ببینید جمهوری اسلامی ورزش رو به عنوان یک ابزار داره ازش استفاده میکنه و این بازیکن‌ها هم پیچ و مهره این ابزار هستن. تا زمانی که این پیچ و مهره ها نگهدارنده این ابزار باشن ازشون استفاده میشه. وقتی بدونن این پیچ و مهره ها کار نمیکنه برای این ابزار میذارنش کنار. نمونهش شما اشاره کردید سردار آزمون، خیلی های دیگه، بوریا غفوری، علی دایی و الی آخر. در ورزش بوکس جناب هاشمی، ما در حال زمانی که ورود کردیم بوکس ما یک جنازه متعفنی بود که اصلا بوی گندش همه جا بلند شده بود، هیچ چیزی نبود. ما این جنازه رو گرفتیم دفنش کردیم و از نو یک به قول معروف بچه جدید رو متولد کردیم که تولد اون باعث شد که بعد از 90 سال اولین مدال تاریخ بوکس رو در دنیا به دست آوردیم که اصلا سابقه نداشته. شما بعد از 90 سال یعنی شما از سال 1304 اینجوری خدمتتون بگم 1304 که ورزش به صورت رسمی وارد عرصه‌های به حساب مدیریتی کشور شد، ما مدال در بوکس نداشتیم در سطح جهانی و اومدیم این مدال رو توسط یه جوونی در سیستان بلوچستان، یه بچه بلوچی گرفتیم. حالا بعد از این خب ما موفقیت‌های دیگری رو به دست آوردیم در سطح آسیا. بعد از حدود چندین سال ما 3 تا فینالیست در مسابقات بزرگسالان آسیا داشتیم. در نوجوانان که اصلا ما مدالی در سطح آسیا نگرفته بودیم، اونجا 2 مدال طلا در آسیا گرفتیم. حالا بماند اینقدر سطح مدال ها زیاد بود که در یک مسابقه در 2 رده سنی نوجوانان و جوانان بچهای ما 13 مدال آوردن. حالا بماند اینا رو نمیخوام عرض کنم خدمتتون، به اینجا میخوام برسم. همین الان من این رو اینگونه عنوان بکنم، کسانی که الانم دارم در مسابقات بوکس شرکت میکنن آقای هاشمی، دردم اینجاست. همون بچه ها هستن، همون بچه هایی هستن که در دوره‌ای که من در نونهالان و نوجوانان اینا رو شما مدال آور طلا و نقره و برنز بودن. یعنی الان همونان ولی همونها رو اینا کار کردن که اونا اون موفقیت های سابق رو نمیتونن به دست بیارن. یعنی ببین بچه ها همون بچه ها، یعنی حتی اینا نتونستن یک نفر جدیدی رو. شما مثلا فرض کنید یک فردی به نام اسماعیلی از بچه آذربایجان غربی از نونهالان ما این آوردیم قهرمان شد تا رسیده الان به بزرگسالان، اینا نتونستن حفظش کنن. دانیال شهبخش اولین مدال جهانی رو کسب کرد، اینا بعد از اون مدال نتونستن اون رو حفظش کنن. آقای علیرضا نورایی بچه بجنور قهرمان جوانان آسیا، اونو نتونستن حفظش کنن. آقای علی حبیبی نژاد که یکی از بزرگترین قهرمانان ما بود، از رده نوجوانان، جوانان، بزرگسالان با ما بود، نتونستن حفظش کنن. الان به اینا بگید آقا هنرتون چیه؟ بجز اینایی که در همین ادوار کشف شدن، بزرگ شدن، شما یک نفر دیگه رو آوردید پرورش دادید یا نه؟ یک چهره جدیدی رو به بوکس معرفی کردید یا نه؟ این در تمام رشته‌های ورزشی امروز جاری و ساری است. امروز چرا ما نتیجه نمیگیریم آقای هاشمی عزیز؟
چون ما داریم از ورزش به عنوان یک ابزار نگاه میکنیم که این ابزار تبدیل بشه به تبلیغ ایدئولوژی ما. ورزش به جای اینکه شادی به جامعه بیاره داره تبدیل میشه به یک ابزار مذهبی و این بزرگترین درده. مگر چند درصد از جامعه ما مذهبی هستن که ما بیایم ورزش رو مختص یک گروه مذهبی بکنیم و بگیم این رو حالا بردش رو به نوعی ربطش بدیم به مسائل امامت و آخر زمانی و غیره و ذالک. اگر باختی هم باشه این ربطش بدیم به داور و نمیدونم به خیلی از مسائل حاشیه‌ای دیگر. اینها نمیشه. شما امروز اگر همین بازی الجزایر رو با عرضم به خدمت شما اتریش میدیدید، خیلی جالب بود که یک مجری برنامه میگفت که امروز الجزایر بود و یک کشور مسلمان داره باعث میشه که ما مسلمان ها هم بریم به عرضم به خدمت شما مرحله بعدی. این رو من اینجوری تعبیر میکنم آقای هاشمی. در همین ببخشید بارد مثلا گل اول اتریش که زدن، گل اول اتریش که اتریش گل زد چنان تشویق کردن اتریشی ها رو، خب براشون امتیاز مهم بود، اون وقت نامی از اسلام نبود، اما الجزایر گل سوم زد کشور مسلمان شد. بله خیلی جالبه. اصلا این ورزش شما چرا تبدیل بکنید به همچین موضوعی؟ این اگر در همین اروپا چنین حرفی رو شما بزنید بگید آقا یک کشور مسیحی باعث شد یک کشور مسیحی دیگه بیاد بالا، خب اینو میام میگن آقا یه عجب آدم عقب مانده نژاد پرست نمیدونم فاشیستی. اصلا بذارید اینا رو. ورزش ابزار نیست که شما بخواید ابزاری ازش استفاده بکنید. ورزش برای تعالی جامعه است، برای سلامتی جامعه است و برای شادی و غرور ملیه. امروز غرور ملی رو شما کنار گذاشتید و اونو تبدیلش کردید به یک عده خاصی که طرفداران خودتونن و برای اونها دارید این ورزش رو جلو میبرید. حذف کردید تمام پیچ و موره های اصلی ورزش رو که میتوانند در راستای غرور ملی حرکت بکنن، اونا رو جا ندادید و اومدید یک سری افرادی رو گذاشتید که بر اساس ایدئولوژی شما رفتار بکنن. خب قاعدتاً این تمام توان ورزش کشور نمیتونه باشه. حالا الان شما فکر نکنید این تنها در ورزش فوتبال اتفاق افتاده. آقای هاشمی در تمام 52 رشته به حساب المپیکی جمهوری اسلامی این موضوع الان کاملا جاری و ساریه. چرا؟ چون یک سری نهادهای نظارتی از طرف سپاه پاسداران، از طرف خیلی از نهادهای دیگر اومدن سایه افکندن بر روی فدراسیون ها و تمام اون راهنمودها و اون منویاتی که اون آقایون دارند رو بایستی اینها تمام و کمال به اجرا در بیارن. بلاغه اگر غیر از این باشه اون فرد نمیتونه در قامت یک ورزشکار تیم ملی خودش رو ظاهر بکنه و پیراهن تیم ملی رو بپوشه و بایستی حذف بشه. برای اونها موضوع ایدئولوژیکی و موضوع مذهبی و نه مذهب دین اسلام، مذهبی صرف شیعه 12 امامی براشون مهم هست و دیگر هیچ چیزی دیگه نمیتونه مهم باشه. این رو شما الان نگاه بکنید در جامعه‌ای که ما داریم زندگی می‌کنیم، جامعه 90 میلیونی آقای هاشمی، بخش اعظمش اهل تسننن، 20 میلیون اهل تسنن داریم، حدود 5 میلیون دیگر ادیانی که دارن زندگی میکنن و در همون جامعه اهل تشیع خیلی هستن که اصلا اعتقادی به اسلام ندارن. نبایستی اینها بیان به خاطر صرف اعتقادات افراد اینها رو با تیغ به قول من گردنشون رو بزنن. جناب آقای سوری عزیز، بگذارید یک چیزی من جلو روی شما بگم و بینندگان عزیز. آقای حسین سوری رئیس فدراسیون بوکس ایران حکم یک وزیر رو داشته به جرم سنی بودن اون جایگاه، اما میدونم شاید مایل نیستن من این حرف رو بزنم. باورتون میشه ایشون وقتی در سوئد پناهنده شدن وضعیت مالیشون به نحوی بود که نمیتونست، مجبور بود ایشون قرض بگیره. با عرض پوزش اینو میگم، من از ایشون اطلاع دارم. این یک سنیه وقتی پست سیاسی یا غیر ذالک به دست میگیره حاضر نیست از رانت و غیر ذالک سوء استفاده کنه، وگرنه شخصیت مثل ایشون بایستی کاخ و قصر در سرتاسر دنیا در یکی از کشورهای اروپایی بایستی داشت ایشون و میتونست اونجا بیاد و یک زندگی شاهانه داشت مثل خیلی هایی که تونستن بزنن و ببرن بالا. و اینجاست که اینجا اگر اجازه بدید من این رو بگم.
خیلی هم اذیت شدم. در دوره‌ای که بودم شما بیایید ببینید یک قاضی نحس به نام ابراهیم ایمانی 10 بار من رو سر مسائل هیچ و پوچ می اومد احضار میکرد. چند بار من به اطلاعات سپاه احضار شدم، چند بار به وزارت اطلاعات احضار شدم سر کوچکترین مواضعی که شما مثلا در فلان گروه واتساپی چرا عضو هستی، چرا مثلا امروز در نماز جمعه صف اول بودی، چرا پشت سر مولوی عبدالحمید نماز خوندی. تا این حد ببخشید جناب آقای سوری عزیز، آقا حسین، یعنی در صف اول نماز جمعه هم یک اتهام در صف اول اتهام برای شما میشد. اصلا من نامه‌هاشو دارم جناب آقای هاشمی، من نامه‌هاشو دارم که نامه‌هایی که اطلاعات سپاه استان فرستاده بود برای مرکز که آقا ایشون فردی است که داره ایدئولوژی مذهب اهل سنت رو از طریق ورزش تبلیغ میکنه و باعث جلوشو بگیریم، در صورتی که خدا میدونه افتخار میکردم آقای هاشمی که یک تیم‌های ملی من از رده بزرگسالان تا نونهالان من همیشه تعبیر رنگین کمان رو میآوردم، میگفتم رنگین کمان اقوام اصیل ایرانی، از ترک و ترکمن، از آذری و بلوچ، از عرضم به خدمت شما بجنوردی و عرب اهواز تا همه توی این تیم ملی بودن. یعنی یک تیم ملی کاملی از تمام ایران اونجا تشکیل میشد و این میشد وفاق ملی، این میشد غرور ملی و اینها وقتی افتخار کسب میکردن در تمام ایران این شادی جاری و ساری میشد. یک تیم ملی به تمام معنا بود. الان شما برید ببینید تیم ملی این تیم ملیه، همه تیم‌های ملی تیم ملیه، یعنی بر اساس یک ایدئولوژی، بر اساس یک گزینش خاص اینا انتخاب میشن و میبینید نتیجهش هم همین میشه که خداداد عزیزی میگه خدا بگه بزنه و خدا هم زد. واقعا بسیار ممنون جناب آقای حسین سوری، رئیس سابق فدراسیون بوکس ایران که در واقع به تعبیر حضرت علی بوکس ایران که جنازه‌ای بود مرده رو تحویل گرفتید، یک آبرویی برای ایران آوردید، اما متاسفانه خب شما بعد از اینکه تحویل دادید اینها نابودش کردن. بسیار ممنون، موفق باشین، با شما خداحافظی می‌کنم. خدایا رو نگهدار شما و بسیار ممنون که دعوت من رو پذیرفتید. مرسی، خدا نگهدار شما. صحنه‌ای وجود داره که لازم هست من میخوام این صحنه ها رو ببینید، چون اصلا موضوع فوتبال هیچ ربطی به دین و مذهب و باور نداره، اما وقتی دست میگذارن و وقتی دیده میشه که به خاطر مذهب آخوندها میان این فوتبال رو به این صورت نابود میکنن، یا این شخص میاد بحث سیاسی رو به فوتبال نسبت میده، آقا جان من دروازه رو مثل تنگه هرمز میبندم. اگر اتاق فرمان لطف کنید بله تصویر رو نمایش بدید. خب مشکل داره، دو تصویری بدید، بس دو تصویره من خیلی مختصر، امیدوارم که مشکلی پیدا نکنه. ببینید این میگه من تنگه هرمز رو دروازه رو مثل تنگه هرمز میبندم میان پای و این اینم تنگه هرمز بود که گفت آقا من مثل تنگه هرمز دروازه ایران رو میبندم و به این صورت این شبیه نسخه بستن تنگه هرمزی بود که ملاحظه کردید. بسیار ممنون. کافی است فرمان میگن که ظاهرا خب این تصاویر مشکل پیدا میکنه در یوتیوب. امیدوارم که انشالله این مشکل کوتاه هست و حالت توضیحی و تعلیق هست، انشالله مشکلی پیدا انشالله نخواهد کرد. به هر صورت بحث‌های بسیار زیادی وجود داره. وقتی انسان میبینه فوتبال ممیزی عمل میشه در فوتبال و در این مسائل، انسان چاره‌ای نداره مگر این که بیاد و نشون بده که این وضعیت چقدر فاجعه است، چقدر بحران ایجاد کردن اینها. واقعا خدا اینها را زد. خدا رو شکر که بعضیا متوجه شدن که این یک تنبیه و کتک رب العالمین خدایی است. خیلی ها هنوز متوجه نیستن. سوال مگر نمیگن این مملکت امام زمان ما داره مدیریت میکنه؟ خب این امام زمان کجاست؟ جز بدبختی و فلاکت چیزی را آید این سرزمین شد. اینو ببینید، یکی از مثلا فرض بفرمایید
ببینید وقتی من میگم اصلا در این مملکت سنگ روی سنگ بند نیست. این همین گفته بود تنگه هرمز رو میبندم و دیدیم که چگونه تنگه هرمز دروازه رو بسته بود، شبیه تنگه هرمز. ویدیو رو پخش کنید با هم ببینیم سطح سواد اینا رو ببینید. تا فامیل پدری بگو علی. پدری؟ فامیل پدری مثلا عمو، عمه، نمیدونم اطرافیان اینا. پدری؟ فامیل سمت پدر. سمت پدر؟ نگید بچه‌ها. سمت پدر فامیل سمت پدر، پدر بزرگ، عمو، عمه، اینا مثلا اطرافیان پدر. فامیلی که سمت پدرن، مثلا عروسی دعوت میکنن میگن فامیل سمت پدرتون دعوت کرده مثلا. فامیلای پدرت کیا میشن؟ فامیلای پدرم دیگه برادر زن فامیل پدر میشه. و اینها خب مملکت در واقع از وزارت خانه هاشون هم اینها احتمال داره فردا وزیر ورزش یا بشن یا به هر صورت ببینا میشه. علی فامیل سمت پدر، فامیل پدری. فامیل پدری مثلا پسرعمو. خب آفرین درسته دیگه. دخترعمو. خود عمو چی؟ خود عمو هم میشه. خود عمو دیگه کشتی پسر. این همه سال سوال‌های سخت میپرسید. سیاره؟ آقای هاشمی میگه 100 میلیون جایزه شه. علی 100 میلیون جایزه سه تا سیاره. ببین 200 میلیونش میکنیم اگر ایشون به هر صورت. متشکرم فرمان. خب این افراد ایران ما یعنی این شما مهمه تا چه اندازی میتونید متملق مجموعه رهبر. البته در ورزش بازم این که انسان عمو بشناسه عموش کیست یا مثلا عمش کیست، بچهای عمو کیست، اینا زیاد مهم نیست در ورزش، قبول دارم. اما وقتی صحبت میشه بر اساس این ممیزی‌های این چنینی عمل میشه، انسان در واقع کمی وضعیت متفاوت تر میشه. این رو هم پخش کنید. بعد از اون میریم ان شاء الله، بعد از اینکه دو تا کلیپ دیگه پخش کردیم، میریم سراغ تماس‌های بینندگان عزیز. این رو هم پخش کنید از این مربی بسیجی قلعه‌نایی که اینها بسیار متملق، چاپلوس و باچه‌خوار. ان شاء الله تیم ملی ایران یک کاری میکنه، ایران یک هفته تعطیل میشه. آره یک هفته نه، شما یه کارهایی میکنید که ایران اصلا 4 ماه تعطیل میکنید. بریم جلو، حداقل 4 امتیاز بگیریم که فکر میکنم ما بیشتر از این میگیریم. آره شما که زیاد میگیرید، امتیاز میرید بالا. تو جام جهانی؟ بله این دوربینه دیگه. آره یعنی میخواستم همینو بگم میشه سند دیگه 100%. این سند ما اونجا باید حداقل 4 امتیاز بگیریم. این 4 امتیاز یه جایی دیگه باید خیلی جسورانه بازی کنیم که میتونیم 3 امتیاز رو بگیریم. آره شما میتونید خیلی امتیازها رو میتونید بگیرید. نیوزیلند یکی از ضعیف‌ترین کشورهای دنیا در فوتبال جام جهانی بود که شما خب مساوی کردن برای شما بسیار از من احساس میکنم بسیار بزرگتر از قد و قواره شما بود. به هر صورت زیاد کلیپ های زیادی وجود داره، اما میریم این بحثی که وجود داره این رو هم ما پخش کنیم. خب اگر تخمال لطف کنید این رو هم نمیدونم این کلیپ انشالله مشکل نخواهد داشت. 2 تصویر باشه لطفاً با هم ببینیم این صحنه رو. بازی پر افت و خیزی بود. نظرت راجع به بازی چی بود؟ هیچی. من چی میتونم بگم؟ من نمیدونم چرا شما بد شانس نیستید. خداداد عزیزی خوب گفت این تنبیه خدایی است. کتک رب العالمین. متشکرم فرمان. این خدا داره شما رو کتک میزنه. شما بد شانس نیستید. شما نهایت سعی تلاش. بیشتر از این دیگه شما آخوندها و شما در واقع بیشتر از این در چنته ندارید. استعداد شما جواب نمیدی. بیشتر از این شما سعی تلاش خودتون کردید. خب دیگه بیشتر از توان که نمیتونید کاری انجام بدید. توان شما همین قدر است. این رو هم پخش کنید با هم ببینیم. بد اقبال ترین تاریخ واقعا، بد شانس ترین تاریخ واقعا. تکرار میکنم بیدار بشید. این شانس نامش نیست. این تنبیه کتکی از سوی خدا دارید کتک میخورید برای اینکه در این سرزمین اینقدر آدم ها رو کشتید، اینقدر نابود کردید، اینقدر هر بلایی بود بر سر مردم آوردید، هر چی بود میتونستید نمیشه انجام داد. خب نتیجه دی بالاخره یک ظرفیتی داره. و نهایتا
خب در این بخش به مدت 14 دقیقه سرگرم شما دارم و نهایتا میبینیم که الان این بدبختی و بلا بر سر شما آمد، به این گونه خار و ذلیل شدید که واقعا این بعض سر همه سود کشید. مگه میشه یه تیم فوتبال با این همه شانس، یعنی در واقع 6-7 احتمال بایزی کنارم که یک احتمال کافی بود برای صعود یک تیم، همه این احتمالات دقیقاً مخالف اون چیزی بشه که شما میخواهید. به هر صورت یک نمیدونم نامش رو چی میشه گذاشت، اما حقیقتا اتفاق خیلی بدی بود که برای شما رخ داد. اتاق لطفا شما تماس زیر نویس کنید، شماره واتساپ رو هم فعال کنید. واتساپ 404 هم واتساپ خودتون رو، واتساپ اتاق فرمان رو خودتون وصل کنید لطفا. واتساپ 404 فکر کنم باشه، از اینجا بنده جواب میدم. شماره رو زیر نویس کنید. کامنت ها رو قرائت خواهم کرد، کامنت هایی که حاوی پیام مفید هست در این 12 دقیقه باقی مانده. خب گفته که چقدر پروند اینها. آقای امیر این رو در یوتیوب گذاشته، واقعا رو که دیگه واقعا کمترین چیزی که میشه به اینها نسبت داد. چقدر نفرت دارم از این مجری ورزشی، اصلا دوست ندارم اسمش رو بیارم. ارجی سانسی منظورش آقای جواد خیابانی بود فکر کنم. خب متاسفانه وقتی تبعیض اعمال شد دیگه همه چیز رو از دست میدن، همه چیز به هم میریزه، سنگ روی سنگ بند نمیشه. شما مثلا این عادل فردوسی پور رو حذف کردید به خاطر یک سری انتقادهای سیاسی، اگر داشت یا نداشت. نمیدونم شما علی دایی رو حذف کردید به خاطر انتقادهای سیاسی. نمیدونم هر کسی انتقاد سیاسی کرد شما تحمل نکردید اون رو بیرون انداختید. خب نتیجه چی شد؟ نتیجه نابودی و دربدری و به تعبیر عامیانه ببخشید خاک بر سری، چیز دیگری عایدتون نشد. خب بسیار خوب، شماره ها رو لطفاً زیر نویس کنید، کامنت ها رو قرائت خواهیم کرد. یک لحظه این رو اجازه بدید من این رو فعال کنم، ببینم این رو فعال کنیم، شماره واتساپ رو فعال کنیم. خب یک لحظه. بسیار خوب. بسیار خوب. خب چرا افغانستان مدینه فاضله باشد؟ افغانستان مردمانش آزادی میخواهند، نه نوکران روسیه کمونیست، چین کمونیست، پاکستان. مرگ بر طالبان داعشی و دوستانش، انشاءالله نابودی آزادی افغانستان عزیزمان. آقای جانسون در یوتیوب این رو گذاشته. نه، تعبیر مرگ بر این و مرگ بر اون تعبیر درستی نیست. و خب من معتقدم بله طالبان انتقادات جدی علیه اونها هست، واقعا کارهایی که صورت میگیره بعضی از اقدامات بسیار اقدامات زننده‌ای هست، اما شرف داره برای آخوندهای ایران، شرف داره. امیدوارم که طالبان سر عقل بیان، اما مرگ بر معتقدم جایی برای اصلاحات من میبینم. افغانستان خیلی از ایران ما جلوتره و امیدوارم که این اقدامات سنتی که در حوزه سیاست وارد کردن ربطی به اسلام نداره. ممنوعیت زنان از تحصیل، ادامه تحصیل، نمیدونم با زنان به عنوان جنس غیر از انسان به نحوی رفتار کردن، یک طرد کردن زنان، اینها ربطی به اسلام نداره، در اسلام جایی هم نداره. خب گفته که به خاطر انسانیت کمک کنید مادرمو ببرم دکتر، مشکل قلبی و ریوی داره. رضا، امیدوارم که این کمک ها دریافت کنید و شما نجات پیدا کنید از این مشکلی که وجود داره. ایران ما روی گنج خوابیده، اما یک شخص مجبوره برای اینکه بتونه مادرش رو مداوا کنه مجبوره به این صورت درخواست کمک کنه، در حالی که واقعا بسیار سخته این شرایطی که اینها ایجاد کردن برای ملت. یک ملت پشت سرت، قلعه نوعی
امیر، من نمیتونم ادامهشو بخونم برای اینکه توهین بهشون، شما توهین کردید، ممکن نیست من این رو قرائت کنم. گفتی این همون احمقیه که خودشو گلمالی میکنه تو محرم، منظورش از این بیران بنده، چه انتظاری ازش داری آقای هاشمی؟ بله خب بنده خدا بسیار معمولا غالب کسانی که در این سیرک های نمیدونم نامش رو عزاداری میزنن شرکت میکنن تعطیلن، یعنی بحث میزان دانششون بسیار پایینه و من در اینها متاسفانه خب سواد حتی نمیبینم. میبینی که مثلا خویشاوندان پدری کلی باید فکر کنه و مثلا برادر خانم میگه خویشاوندان پدری، خب این توقع نباید داشت که شما ایشون بیاد و سواد داشته باشه که شرکت بکنه شرکت نکنه. خب از طریق واتساپ فکر کنم این واتساپ کمی مشکل داره، امیدوارم که ما بتونیم دوستان رو داشته باشیم. بیننده عزیز سلام بر شما، بفرمایید لطفا. سلام خدمت شما. سلام بفرمایید. آقای هاشمی، بله. آقای بیرانوند اهل شوخیه، تو اون برنامه که دیدین همه رو ایسکا کرده بود. آها شما هم که ایسکا بود. بسیار خب ایشون که خب یه لحظه باشه. الان اونجا گفته بود من دروازه رو مثل تنگه هرمز میبندم و اونم که توپ دیدیم لایی رفت وارد دروازه شد، اونم یه شوخی بود، درسته؟ الو عجیبه. چی عجیبه؟ منم که میدونم عجیبه. عجیب که 100% عجیبه. یه لحظه این صحنه رو یه لحظه این اتاق فن یه لحظه من نه یه لحظه اجازه بده این صحنه رو نشون بدید. صحنه نشون بدید عکسش. فقط گفت آقا من دروازه رو مثل تنگه هرمز میبندم و توپ آمد این لایی، این شوخی بود. فقط من میخوام بدونم، شاید شوخی من متوجه نیستم، ما متوجه نیستیم شاید. الو نیست. الو بله. نه همین که حرفم زدی زیادی بود، اثرت هم زیاد بود، بیش از حد بهتون وقت دادیم. بیننده بعد سلام بر شما، بفرمایید لطفا. سلام استاد هاشمی عزیز. سلام، عاقبتون بخیر، بفرمایید لطفا. ممنونم. مهدی زندکریمی هستم از اصفهان. بفرمایید آقای مهدی. استاد هاشمی عزیز چند دقیقه باقی مونده اگه فرصت به من بدین یه مطلبی رو کامل منعکسش کنم ممنون میشم. بفرمایید لطفا. خواهش میکنم. ببخشید من قبلا حکم زندان واسم بریده بودن. بله. به خاطر توهین به خامنه‌ای ملعون. بله. بعد من یه لایحه دفاعی در تاریخ 9 اردیبهشت 1404 واسه اعتراض نوشتم و اگه اجازه بدید من این متن رو کامل بخونم که بالاخره اطلاع رسانی شده باشه. اما اینو میخوام بگم که بعد از خوندن این متن اینا بازم نوشتن که این قابل قبول نیست و دوباره حکم زندان برای من گذاشتن. خب یک لحظه جناب آقای مهدی، برای اینکه ما نمیتونیم تایید کنیم که آیا شما خودتون صاحب پرونده هستید یا نیستید و چه بسا افرادی بخوان برای اینکه برای بعضیایی دیگه، نمیگم که شما اینطوری هستید، بخوان دردسری درست کنن خدای ناکرده، بیان و بیانیه‌هایی رو بخونن. من خیلی عذر میخوام، ببخشید، برای اینکه نمیخوایم خدای ناکرده این اتفاق رخ داده سابق. بله. از طریق شمسا من اون موقع که استاد شکری عزیز کارشناس شما بودن واسهشون فرستادم با تصاویر و همه مدارک و از طریق شمسا شما اطلاع رسانی کرده بودین تو بقیه موارد و این مورد خب. چون اطلاع رسانی نشده خواستم از طریق شبکه شما اطلاع رسانی کنم، چون واقعا رسانه‌های دیگه به ما میدون نمیدن که ما بخوایم صدامون رو برسونیم. شما میتونید زحمت بکشید لطفاً این بیانیه یا هر مطلبی که هست رو به همین واتساپی که الان شما مکالمه برقرار کردید ارسال بفرمایید. من خیلی عذر میخوام آقای مهدی عزیز، خیلی شرمنده و خیلی عذر میخوام برای اینکه اتفاقاتی در گذشته رخ داده، افرادی میان و به نام افراد دیگری که نیستن اینجا، دستشون اینجا نمیرسه، یک سری مواردی ارائه میدن، برای اونها دردسر درست میشه. من نمیخوام برای میشه من بله بفرمایید. میشه من با تصویر خودم
بعداً کلیپ تهیه کنم با تصویر خودم دیگه واسهتون ارسال میکنم. بسیار خوب. اگه شما لطف کنید مثلا هفته آینده پخشش کنید. بسیار حتما انشالله این کار صورت خواهد گرفت. شبکه جهانی کلمه در کنار هر مظلومی چشم پوشی از باورش میسته و ما این کار خواهیم. من خیلی عذر میخوام ببخشید جناب مهدی برای اینکه شرایط خدمتتون عرض کردم، اتفاقاتی در گذشته رخ داده که انشالله. ممنون، موفق باشین. خدا نگهدار شما. خداوند شر این جنایتکاران بیخاصیت بدخاصیت به درد نخور از سر همه کوتاه کنه و متاسفانه خب چاره نیست. البته من مطمئنم که اینها چوب خدا رو همونطور که خدا داد عزیزی رو کتک خواهند خورد. خب گفته که خب بسیار خوب. بیننده بعد سلام بر شما بفرمایید. نه همون یک دفعه که بهت وقت دادم ببخشید خیلی زیاد از سرتون هم زیاد بود. کافی است جناب بسیجی ها، شما یک فرصت بیشتر به شما داده نمیشه. ما نمیتونیم پارتی بازی کنیم، به خصوص بسیجی ها یک فرصت از سرتون هم زیاد هست. حالا نامش رو هرچی میخواید بگذارید. یک فرصت همین هم زیاد هست براتون. همین یک فرصت هم خیلی زیاده. گفته که ما هم قدیمی هستیم، گاهی حوصله چت کردن هم صحبتی نیست، تماشاگر میشی. نمیدونم منظورشون چیست. بیننده عزیز در یوتیوب این رو برای ما گذاشته. بسیار خوب. گفته که رامین نوشته خدا رو شکر که هست شدن چون هیچ ربطی به فوتبال و ورزش نداشتن و رفتی بودن اونجا سیرک آخوندی راه بیان. دقیقاً اینطور بود. خب در قبل از پایان ببینید خدا رو وقتی بخواد کسی رو بزنه، در این لحظات باقی مونده پرچم عربستان سعودی، به دلیل این که اینو قبلا نمایش دادی بودیم اما جا داره باز هم بهش بپردازیم، پرچم عربستان سعودی به دلیل تصویر کامل بدید لطفاً، انشالله این مشکلی نداشته باشه. فکر کنم ویدیو خصوصی باشه، یکی از بینندگان تماشاگران خودش یعنی گرفته در واقع. تصویر نمایش بدید، دو تصویر باشه خوبه، دو تصویر خوبه. پرچم عربستان سعودی به دلیل وجود نام یا اون لا اله الا الله محمد رسول الله اصطلاحات مقدس، عربستان سعودی اجازه نداد که این پرچم بر زمین گذاشته بشه. گفت این توهین هست به مقدسات اسلام. لطفاً نمایش بدید، این ویدیو رو نمایش بدید با هم ببینیم این صحنه رو. ملاحظه بفرمایید. گفت که در واقع اینها پرچم رو دم دست سر دست بگیرن و روی زمین گذاشته نشه. این اجازه نمیدن پرچم عربستان که روی زمین گذاشته بشه. میگن این توهین به مقدسات هست. لا اله الا الله محمد رسول الله. و همینطور تا آخر سر دست عربستان اینا رو ملزم میکنه که پرچم رو سر دست نگه دارن. متشکرم تا فرمان. اما برعکسش پرچم ایران ببینید، البته شعور ندارن آخوندا، بسیار بیشعورتر از این هستن که بتونن تشخیص بدن. من معتقدم اینا قدرت تشخیصشون به تعبیر عامیانه آیکیشون پایینه. این چیزات متوجه نمیشن که چرا مثلا عربستان این کار میکنه، حالا نام الله باشه نباشه، زیاد براشون متوجه نمیشن. یعنی دست خودشون نیست، نه اینکه خودشون میخوان ولی نمیفهمن. خیلی بیشعورتر از اون چیزی هستن که ما فکرش رو میکنیم. این رو ببینید، مثلا این صحنه رو، پرچم ایران رو بر زمین گذاشتن. خب تصویر رو نمایش بدید، ملاحظه بفرمایید. این بخش رو لطفاً این صحنه رو نمایش بدید، سمت چپ رو کامل نمایش بدید. پرچم ایران کلا دیده میشه. پرچم ایران رو کلا بر زمین گذاشتن و اونها پاهاشون گذاشتن لبه های پرچم، پاهاشون رو لبه های پرچم گذاشته شده. اما عربستان سعودی گفت اجازه نمیدم، اون پرچم باید دم در حالی که الله اکبر و خودشون معتقدن که وسط این کلمه الله هست، بر زمین گذاشتن. این جالب اینجاست که بازی عربستان سعودی قبل از ایران بود. یعنی ایران بایستی این صحنه رو میدید، بعد میگفتن ما هم اینطور. اما متاسفانه اینا متوجه نمیشه، خیلی کودن‌تر از اون چیزی هستن که ما فکرش رو میکنیم. یعنی خودشون هم ببینن هم نمیفهمن. خب عربستان قبل از اینها بازی داشته و اجازه نداده پرچم دم دست زیر روی زمین بگذارن، سر دست گرفتن و بازی ایران بعد از عربستان میاد و
متوجه نمیشه. بعد از این گفتن این داد بیداد، پس چرا ما متوجه نشدیم؟ ما رو دیگه شما متوجه نمیشید. به هر صورت خداوند هر استعدادی رو به کسی نمیده. به شما استعداد خرابکاری دادن، این استعداد خیلی استعداد منحصر به فرد شماست و کسی در دنیا به اندازه شما این استعداد رو نداره. از اینکه برنامه رو دنبال کردیم بسیار سپاسگزارم. موفق و سربلند باشین. یکشنبه ساعت 7 وقت تهران، 7 عصر وقت تهران شاهد این برنامه خواهید بود. موفق و سربلند. خدایا نگهدارش.